سلام دوستای عزیز، خوش آمدید. من مراد هستم از کانال میدیا. در این ویدیو برای شما ایران نشان خواهد دادم که چگونه ما میتوانیم صفحه کامپیوتر خود را با استفاده از VLC میدیا پلیر ضبط و یا ریکارد بکنیم. قسمی که میدانید VLC میدیا پلیر اکثرا برای پلی کردن ویدیوها و صدا ها استفاده می شود، اما همچنان می توانید به حیث ریکاردر یا ضبط کننده از آن استفاده کنید. برای یاد گرفتن تا آخر ویدیو با ما باشید. دوستای عزیز، قسمی که میبینین برای یک کار نخست میدیا VLC میدیا پلیر را باز میکنیم. از اینجا دبل کلیک میکنیم و قسمی که میبینیم دوستای عزیز باز شد، تا باز شد یکش بند میکنیم. وقتی که پلیر را باز کردیم از طریق میدیا روی اوپن کپچر دیوایس کلیک میکنیم. وقتی که اینجا کلیک کردیم باید روی کپچر دیوایس بریم و نوعیت ضبط اینجا مشخص میکنیم که ما میخوایم اینجا چند آپشن برایتون میتونیم. میخوایم که به شکل یک صفحه تلویزیون ریکارد بکنیم که بالایش و زیرش خط میباشه اسکرینه، و یا میخوایم که مکمل هم صفحه دسکتاپ خود ریکارد بکنیم. اینجا البته ما میخوایم صفحه دسکتاپ خود ریکارد بکنیم. دسکتاپ انتخاب میکنیم و بعد از اون فریم ریت انتخاب میکنیم، اما اندازه فریمی که میخواین انتخاب بکنیم اینجا تعیین میکنیم که اکثریت هر چقدر که زیاد باشه همون قدر ویدیو یا همون ریکارد با کیفیت میاد. البته همیشه ما ترجیح میتونیم 30 را انتخاب بکنیم، 30 چون بهتره. و بعد از این دوستای از این قسمت کنورتر انتخاب میکنیم. کنورت انتخاب میکنیم. بعد از کنورت انتخاب کردیم دوستای عزیز، وقتی که این را باز کردین اینجا براتون مواقع فایلی که ثبت میشه یا سیو میشه را باید مشخص بکنیم. البته اینجا ما میخوایم روی قسمت ویدیوز به نام کیپین سیوش میکنیم و بعد از که سیو کردیم روی دکمه استارت یا آغاز کردن کلیک میکنیم و ریکارد ما آغاز میشه با این قسمی که میبینیم دوستای از ریکارد ما آغاز شد. اینجا البته براتون اما ثانیه هایی که ریکارد میشه براتون مشخص کردم و هر کار که شما انجام میدیم اینجا بخشان ریکارد میشه. هر کاری که براوزر اگر میخواین باز بکنید، هر کاری که شما میکنید روی اسکرین همون کار برایتان ریکارد میشه و ریکاردتان اگر خلاص شد چگونه میتونید استارت بکنید. البته از اینجا میریم روی دکمه کنورتینگ استریم که معلوم میشه، بعد روی دکمه استاپ پلی بک روی استاپ کلیک میکنیم و ریکارد شما استارت میشه. و وقتی که استارت شد میتونیم کلوز بکنیم، بستیش بکنیم و از طریق همان جایی که این ویدیو خود ریکارد کردین و ثبت کردین سیو کردین از همونجا میتونیم دوباره پلیش بکنیم. و ما سیو کرده بودیم در قسمت ویدیوز به نام کیپی. دبل کلیک میکنیم، بازش میکنیم و قسمی که میبینیم سیاریز همان صفحه برایتان ریکارد شده به شکل فول. این بود دوستای عزیز ویدیوی امروز ما. برای باخبر شدن از ویدیوهای جدید چینل ما رو سابسکرایب کنید و همکار باشید. تشکر.